سلام، خوش اومدید به جلسه 14 از آموزش وب فلیپ. در 2 جلسه قبل شروع کردیم به طراحی بخش پروژه ها برای سایتمون. این بخش رو به طور کامل دیزاین کردیم، اسپانسیو کردیم و اسکرول تریگر یا انیمیشن های مربوط به اسکرول رو انجام دادیم. رسیدیم به این قسمت که زمانی که سایت ها یا نوار در دسکتاپ یا تبلت قرار میگیره، میخوایم روی هر کدوم از عنوان ها که کلیک کردیم اون المان مربوطه، اون کارت مربوطه در صفحه ظاهر بشه. این جلسه میخوایم این بخش رو تکمیل کنیم. خب میرسیم به بخش آخر انیمیشنمون. در این قسمت میخوایم زمانی که روی هر کدوم از این المان ها در سایت بار کلیک میکنیم، کارت مربوطه و تکست مربوطه به اون در قسمت پروژه ها ظاهر بشن. در قسمت های قبلی تریگر ما اسکرول بود، یعنی اینکه وقتی اسکرول میکردیم انیمیشن ها ظاهر میشدن. در این قسمت تریگر دیگه اسکرول کردن نیست، بلکه کلیک کردنه. وقتی کلیک میکنیم یه انیمیشن اجرا بشه. در اینجا 3 تا انیمیشن مختلف داریم. یک، هاور کردن که قبلا هم انجام شدیم. وقتی هاور بکنیم روی یکی از این عنوان ها، مثلا بولد بشه. حالت انیمیشن دوم اینه که زمانی که شما کلیک میکنید یک کارت و تکست مربوطه در قسمت پروژه ها ظاهر بشه. انیمیشن سوم اینه که زمانی شما روی این کلیک میکنید خود این نوشته یک استایل متفاوتی بگیره، مثلا بولد بشه یا رنگش عوض بشه. خب بریم که انجام بدیم. اول از هاور کردن شروع میکنیم. میریم تو قسمت نویگیتور، قسمت پروژکت سایت بار هدینگ رو انتخاب میکنیم. تو کلاس سایت بار هدینگ قسمت استیت ها میه. استیت جلو حالت نانه، میذاریم حالت هاور. میگیم در حالت هاور باشه میخوایم تایپوگرافی ویتش بیشتر بشه، مثلا بشه 900. حالا چون اوپاسیتیش صفره دیده نمیشه، بذاریم بس موقتا اوپاسیتیش و اوپاسیتی پروژکت سایت بار رو اوپاسیتیش رو بکنم 100% که هاورش رو تنظیم کنیم، بعد دوباره باز صفرش میکنم. خب الان این هاور میکنم بولد میشه. دوباره روش کلیک کنم، مثلا هاور بیام، گفتم تایپوگرافی رو میخوایم اوپاسیتیش رو ویتش رو کردیم 900، ویتش رو بیشتر کردیم. اگه بخوایم میتونیم تغییرات دیگه برای ایجاد کنیم، زمانی که هاور میکنیم اون تغییرات اعمال بشه. میتونیم یه شادو هم بهش بدیم، مثلا مور کلیک میکنیم تکست شادو، مثلا یه شادوی 3 پیکسل x 3 پیکسل y و 3 پیکسل هم بلور بشه. حالا وقتی هاور میکنیم میبینیم که یه مقدار سایه هم میگیره. خب این برای مثلا هاور کافیه. انیمیشن اول که مربوط به هاور کردن بود رو انجام دادیم. میریم برای انیمیشن دوم. گفتیم میخوایم وقتی روی عنوان اول کلیک میکنیم کارت و تکست مربوط به عنوان اول ظاهر بشه. رو عنوان دوم کلیک میکنیم کارت و تکست مربوط به عنوان دوم ظاهر بشه و همچنین برای المان سوم، یعنی که رو عنوان سومی کلیک بکنم کارت و تکست مربوطه‌اش ظاهر بشه. پس اولا اینکه میخوایم روی هر عنوان کلیک کردیم یک تریگرمون عنوان باشه، دوم اینکه تریگر بعدیمون کلیک کردن باشه. پس اون رو عنوان اول کلیک میکنم، انتخاب میکنمش، میام تو اینتراکشن تریگر کلیک رو انتخاب میکنم. البته قبلش بذاریم من پروژکت سایت بار رو که اومدم اوپاسیتیش رو صفر کردم رو صفر کنم دیده نشه. حالا بیام رو تو قسمت نویگیتور عنوان اول رو به عنوان تریگر انتخاب میکنم. بعد تو اینتراکشن حالا کلیک رو انتخاب میکنم به عنوان تریگر. حالا وقتی میرید تو تریگر میرید تارگت رو گذاشته کلاس. ما نمیخوایم تارگت کلاس استفاده کنیم، بلکه میخوایم المان رو انتخاب کنیم، المان اول. اینجا میتونیم حتی بیام رینیم بزنیم تا بهتر ببینیم. عنوان اول کلیک المان عنوان اول انتخاب شده. این میبینیم که دیگه تریگرش مثل حالت اسکرول نیستش، فرق کرده. در اینجا خب مثل همون حالت اسکوپ داره که میگه کدوم چیلدرنش رو میخوای، خودش رو میخوای، مثل همونه. ولی اینجا میگه که کلیک کردن داره، کنترل داره، یعنی با هر بار کلیک یعنی هر بار کلیک کنیم انیمیشن اتفاق بیفته. فرست کلیک بزنید یعنی فقط کلیک اول این انیمیشن اجرا بشه، کلیک های بعدی دیگه انیمیشن اجرا نشه. سکند داره، آد و ایون و حالت مختلف. کنترل کردن یعنی اینکه پلی کنیم از اول پلی بشه، برگرده عقب، پاز بشه، حالت مختلف اینجا داریم. ما همون اینا مابقی شده دیفالت میذاریم، فقط تارگت و المان اول رو انتخاب میکنیم، عنوان اول.
میایم بیرون از اینجا، بریم حالا اکشن میخوایم بهش بدیم، انیمیشن. خب کاستوم میذاریم مثل قبلا. و حالا اینجا داستانی که هست اینه که ما میخوایم تارگتمون رو باید انتخاب کنیم. ما میخوایم وقتی رو عنوان اول کلیک میکنیم کارت اول و تکست اول رو ببینیم، پس تارگتمون رو میذاریم برای کارت اولیمون. میایم از قسمت نویگیتور پروژکت کارت 1 رو انتخاب میکنیم به عنوان تارگت. دوباره المان کارت پروژکت کارت این هم میتونیم رینیم کنیم که بعداً بهتر بتونیم بفهمیم که درست انتخاب کردیم یا نه. حالا تارگت نگاه کنیم، المان پروژکت کارت 1 انتخاب شده. این انیمیشن توی مثلا ظرف نیم ثانیه اتفاق بیفته. میخوایم چه اتفاقی براش بیفته؟ میخوایم اوپاسیتیش از 0 به 100 تبدیل شه. بقیه رو نمیخوایم، فقط اوپاسیتیش از 0% به 100% تبدیل بشه. خب بریم حالا اسمش رو عوض کنیم، بذاریم مثلا کلیک پروژکت کارت 1 مثلا. خب بریم آیا درسته این جواب میده یا نه. پریویو بزنیم. وقتی روی هر کدوم هاور میکنیم اینو بولد میشه، سایه هم میگیره. روش کلیک که میکنیم واقعا چیزی دیده نمیشه. بریم مشکل چیه و چطور حلش کنیم. دوباره بریم چک کنیم ستینگش رو. گفتیم که پروژکت کارت 1 اوپاسیتیش میخوایم از 0 تبدیل بشه به 100. خب درسته که اوپاسیتی قرار از 0 به 100 تبدیل بشه، ولی همینطور که میبینیم قسمت اینجا نگاه کنیم ببینیم اول این کارت 1، بعد کارت 2 روی کارت 1 قرار میگیره، بعد کارت 3 رو کارت 2 باز. یعنی عملا کارت های 2 و 3 روی اینا قرار گرفته. الان اون زیر کارت شماره 1 از 0 به 100 اوپاسیتیش تبدیل شده، ولی کارت 2 و 3 روش رو گرفته. پس باید کاری که بکنیم که کارت 2 و 3 اوپاسیتی هاشون بشه 0، همزمان با زمانی که اوپاسیتی کارت اولی داره به 100 تبدیل میشه. زمانی که کلیک میکنیم روی هدینگ اول یه اکشن جدید داریم. خب اینجا ما میخوایم دو تا کارت دیگه این اتفاق براشون بیفته. خب کاری که میتونیم بکنیم این که بیایم بگیم المان همین پروژکت کارت 1 رو انتخاب کنیم به عنوان تارگت. این دفعه بگیم سیبلینگش رو انتخاب کنه، خواهر برادراش به غیر از خودش. خب سیبلینگ وقتی باشه میشه پروژکت کارت 2 و 3. به جای که دو تا انیمیشن درست کنیم برای 2 و 3 مجزا، یه دونه درست کنیم بزنیم سیبلینگ. این مدت زمانش میخوام خیلی سریعتر اتفاق بیفته، نه که تو هم نیم ثانیه نباشه، خیلی سریعتر، مثلا 500 ثانیه. اینجا میخوایم اوپاسیتیشون از هر چی که هست تبدیل بشه به 0. حالا هر چی که اوپاسیتیش از 100 هر چی هست بشه 0. زمان شروعش هم ببینید که خودش به صورت اتوماتیک نیم ثانیه دیلی میذاره. ما نمیخوایم دیلی داشته باشه، میخوایم همزمان باشه. این هم اسمش رو عوض میتونیم بکنیم، بذاریم مثلا PC 2 3 هیدن. خب حالا بریم دوباره پریویو چک کنیم. میخوایم رو اولی کلیک کنیم، اولی ظاهر میشه کارت. حالا فعلا تکست رو هنوز کاری نکردیم، برای همین تکست تغییر نمیکنه، ولی وقتی روی 1 میزنیم 1 ظاهر میشه سریع. دو تای بعدی هم سریع هیدن میشن. خب این کارو ما اومدیم برای کارت ها انجام دادیم، همین کارو میخوایم برای تکست ها هم انجام بدیم. بذار من دوباره جای رینیم کنم، کلیک اینتراکشن رو رینیم کنم به مثلا پروژکت کارت 1 PC 1. خب در اینجا گفتم پس تریگر ما هدینگ 1 اکشن پروژکت کارت 1 ظاهر بشه و پروژکت کارت 2 و 3 هیدن بشه. این هم رینیم بکنم، مثل همینا اسم بذارم PC 1 مثلا بذارم شو. خب میخوام الان عین همین برای تکست بذارم، فقط تارگت هم عوض میشه بشه تکست 1، بقیه همه مشابه همین باشه. پس اینو میام پریست میذارم، سیوش میکنم. خب و همچنین برای تکست های 2 و 3 میخوام اینا اوپاسیتیشون بشه 0. پس اینم پریست میذارم، سیو میکنم. دوباره یه اکشن میدم از قسمت پریست ها PC 1 شو میذارم، تارگت رو عوض میکنم به تکست 1
پروژه تکست اولیه رینیم کنمشون اول، اینا رینیم کنم. پروژه تکست 1 تارگت با ما تارگت انتخاب میشه، المان. خب استارت رو گفتم حتما خودتون تغییر بدید، همزمان میخوایم با بقیه باشه، بس صفر میذارم، بقیه‌شون چک میکنم که درست باشه. اسمش رو عوض کنم، بذارم مثلا PC1 اینجا تکست بنویسم. مثل همین رو دوباره انجام میدم برای دوتای دیگه، هم هیدنشون کنم. پس PC2 هیدن، استارت رو صفر باشه. پروژه تکست 1 رو انتخاب کنم ولی سیبلینگ برادر خواهرش. خب اسمشون عوض کنم، به یه تکستی هم کنارش بذارم. خب بریم چک کنیم ببینیم درسته. بله اینه که هم کارت اومد بالا هم تکستش. خب همین کار رو بعد برای هدینگ 2 و 3 هم انجام بدیم. خب میتونم بیام تو قسمت اینتراکشن این کلیک PC1 رو داپلیکیت کنم، داپلیکیت بکنم، اول رینیمش کنم، کپی رو بردارم به جاش 2 بنویسم. خب قسمت تریگر دیگه این ساید بار هدینگ 2 نباشه، بلکه بذاریم برای ساید بار هدینگ 1 نباشه 2 باشه. اینجا رفرش بکنم، اینجا اینی که هاور کنم 2 نشون میده، 2 انتخاب شده. خب PC1 شو رو عوض کنم به پروژه کارت 2. این علامت انتخاب، این علامت بزنم رفرش بکنه 2 انتخاب میشه، 2 انتخاب شد. بقیه‌اش دیگه تغییر نمیخواد بدم، درسته همینجوری باشه، فقط رینیمش کنم به PC2. برای تکست هم به همین شکل. اول تارگت رو درست کنم، پروژه تکست 2 و تنظیمات اوکیه، فقط رینیم بشه. خب برای هیدن میخوام 1 و 3 هیدن بشن، 2 شو باشه. پروژه کارت 1 تبدیل بشه به پروژه کارت 2. خب اینم از دومی چکش بکنیم، برای دومی هم نشون میده. اینجا یه اشتباهی شده، اینجا من اومدم من پروژکت به جای پروژکت کارت 2 بزنم، تو قسمت هیدن ساید بار هدینگ 2 بزنم، برای همین اونجا ساید بارم هیدن شد. بذارم پروژکت کارت 2، من اینجا اشتباها دستم خورده این شد. خب حالا باید دوباره چک کنم ببینم. آره درست شد. دفعه پیش که دور زدم این دو تا بالا پاییناش هیدن شدن. خب حالا برای سومی دقیقاً همین کار رو انجام میدیم، دوباره اینجا داپلیکیت و همین کار رو انجام میدیم برای حالت سومی. این حالت سوم دوباره تست کنیم ببینیم درسته. بله دومی و سومی. میشه یک تا زمان هیدن شدن کارت ها رو سریعتر کرد. مثلا بیایم هیدن شدنشون رو 1/100 ثانیه طول بکشه.
خب اینو انجام بدم. حالا برم برای ظاهر شدنش مثلا نیم ثانیه اینم کمش کنم، برم 1/10 ثانیه ظاهر بشه. هیدن شدن 1/100 ثانیه باشه، ظاهر شدنشون 1/10 ثانیه. خب این کلیک PC1 PC2 و همین شکل. چک کنیم مجددا. خب اینی که دیگه دیده نمیشه که داره یه چیز هیدن میشه اینجا. خب خیلی هم عالی، هم هاور میشه به خوبی، همین که هر کدوم کلیک بکنیم ظاهر میشه اون کارت مربوطه. ولی وقتی من برم روی مثلا دور انتخاب کنم، دو انتخاب میشه، اما توی قسمت ساید بار مشخص نیست کدوم یکی رو انتخاب کردم. میخوام وقتی که روی هر کدوم کلیک میکنم رو همون حالت یک استایلش تغییر کنه، یعنی که همین که خودش تریگر باشه و همین که تارگت باشه. حالا میخوام زمانی که مثلا میام روی این انتخاب میکنم این ساید بار هدینگ 1 تریگر من هست و این 4 تا اکشن روش پیاده میشه. این اکشن ها برای المان های دیگه هستش، برای خودش نیست. میخوام یک تغییر دیزاین یا تغییر استایل برای خودش هم ایجاد بشه. خب میام رو اکشن، این دفعه میخوایم تارگت خود همون تریگر باشه، دیگه تغییر نمیدیم تارگت رو، فقط اینکه زمان رو 0 میذاریم در همون زمان اتفاق بیفته. مدت تایم دوریشنش هم 1/10 میذاریم. خب میخوایم چه اتفاقی بیفته برای زمان اکتیو شدنش. خب از گزینه‌های اینجا نگاه کنیم ببینیم میتونیم مثلا بیایم بک‌گراندش رو عوض کنیم، بوردرش رو، تکستش رو عوض کنیم، یا کل کلاسش رو عوض کنیم. خب فرض کنیم مثلا میخوایم تکست رو عوض کنیم، ببینیم تکست که بذاریم رنگ تکست عوض میشه. میتونیم رنگش رو بذاریم از رنگ، هر رنگی که هست تبدیل بشه به رنگ دیگه ای، مثلا به این رنگ تبدیل بشه. خب بذار یه تست بکنیم درست شده. این رنگش عوض شد به این رنگ. خب همین کار رو برای دو تا دیگه انجام میدیم. بذاریم من فقط اینجا رنگش رو کاستوم انیمیشن هی گذاشتیم. اولا بیایم اسمش رو عوض کنیم، کلیک وان، اینو اینجا پریست میذارم، مثلا بذارم که هم اسم کلیک بذارم براش، سیو میکنم. خب برم بیرون. حالا توی قسمت PC2 اکشن کلیک رو انتخاب میکنم. دیگه تنظیماتش تارگت که همون تریگر هست، فقط استارت رو حتما ریست میکنیم 0 بشه. تکستش هم گفتیم رنگش تغییر بکنم. میایم بیرون. میتونیم رینیمش هم بکنیم، کلیک بذاریم و برای سومی هم به همین شکل اکشن از پریست کلیک استفاده کنیم، حتما استارت رو 0 بذارید و اسمش هم عوض کنید به کلیک. حالا که بریم دوباره چک کنیم تو پریویو، اولی انتخاب کنیم، می‌بینیم که رنگش عوض شد، دومی به همین شکل و سومی به همین شکل. خب مشکلی که باز وجود داره اینه که می‌بینیم که دیگه حالت قبلی بر نمیگردن. یعنی من رو اولی کلیک کردم، رو اولی مونده، وقتی دومی کلیک میکنم اولی حالت قبلیش رو داره. اینجا چه کار میتونیم انجام بدیم مشکل حل بشه؟ بعد بیایم ببینیم مثلا رو حالت کلیک PC1 گفتیم که زمانی که رو کلیک انتخاب میکنیم خود تریگر رنگش تغییر کنه. همونطور که برای حالتهای کارت و تکست گفتیم سیبلینگ هاش، این خواهر برادراش تغییر بکنن، اینم همین کار میکنیم. میتونیم بیایم همین اکشن از همین پریست کلیک استفاده کنیم، تریگر باشه، تارگتمون باشه تریگر ولی خواهر برادرش نه خودش، سیبلینگ میذاریم. خب اولا دوباره استارتش رو سیو کنم. خب اینجا میخوام چه اتفاقی بیفته؟ میخوام برگرده از این رنگی که داره، میگیم از هر رنگی که هست هر چی که هست، حالا تبدیل بشه نه دیگه به رنگی که حلال بوده، بلکه به رنگی که اول بوده، رنگ اولیش. رنگ اولیش چه رنگیه؟ مثلا توی قسمت استایل ببینیم
به قسمت ساید بار. خب رنگ اولیه تو تایپوگرافی هستش، این رنگ رو کپی میکنم، دوباره هم تو اینتراکشن. خب اینجا میخوام حالا از هر چیزی که هست تبدیل بشه به، اینجا پیست میکنم به این تبدیل بشه. خب میریم بیرون، اینجا یه رینیم میکنم به مثلا میگیم که 2 و 3. خب همین کار رو حالا برای حالت کلیک پی سی 2 و 3 انجام بدیم. خب اینجا رینیم کنم به یک چیز دیگه، رنگ اسمش رو عوض کنم چون میخوام پریست بذارم. بگیم کلیک کالر بک مثلا، رنگش رو برگردیم. حالا یه پریست بذارم. خب بریم تو کلیک پی سی 2، اینجا دوباره یه اکشن جدید و کلیک کالر بک، همون تنظیمات داره. خب تریگر همون تریگر و فقط اسکوپ بذارم رابط سیبلینگ، استارت هم که 0، بیام بیرون. و برای پی سی 3 هم به همین شکل استارت رو 0 کنم، تارگت رو سیبلینگ تریگر رو انتخاب کنم، تنظیماتش هم اوکیه. خب حالا بریم توی پریویو چک کنیم. الان کارت اول انتخاب میکنم، دیده میشه، رنگش هم تغییر کرد. میخوام کارت عنوان 2 انتخاب کنم. عنوان 2 رو کلیک میکنم، میبینی که کارت عنوان اول تغییر کرد به حالت قبلی که بود. هم کارت و تکست داره ظاهر میشه، همین که رنگش تغییر کرد به رنگی که قبلا بود. باز دوباره کارت 3 رو که انتخاب کنم، میبینی که دومی هم رنگش تغییر کرد به رنگی که قبلا اول بود. به همین شکل. خب عالیه. برای تبلت هم چک کنیم. خب دومی انتخاب میکنم، سومی ظاهر میشه. موبایل، تمام. این شد از بخش انیمیشن برای حالت پروژه هامون. چند مدل انیمیشن مختلف ساختیم. یه دونه اسکرول پروژکت درست کردیم. که داخلش می‌بینید 5 تا انیمیشن هست. قسمت تایملاین می‌تونیم انیمیشن هاشو ببینیم. یه دونه انیمیشن برای اینیشیال تکست داریم. انیمیشن بعدیش برای اینیشیال تکست قسمت بک‌گراند هست. خب بعد از اینکه انیمیشن مربوط به اینیشیال تکست و بک‌گراندش تمام میشه، بعد قسمت پروژکت کارت همراه با تکست نمایش داده میشه. انیمیشن بعدی مربوط میشه به اسکرول ساید بار. دو تا ساید بار میخوایم داشته باشیم، یه ساید بار برای قسمت دسکتاپ، یه نوار برای قسمت تبلت و موبایل. این کارو کردیم به خاطر که بتونیم بگیم زمانی که دسکتاپ ساید بار دسکتاپ داریم، برای تبلت و موبایل هیدن بشه، نمایش داده نشه. وقتی که برای حالت نوار میذاریم، باز برای حالت دسکتاپ انیمیشن نشون نده. و بعد از اون اومدیم برای کلیک کردن انیمیشن تا انیمیشن مجزا درست کردیم. زمانی که رو عنوان اول کلیک میکنیم، چند تا انیمیشن مختلف داریم. یکی اینکه کارت ها ظاهر بشن و تکست هاشون ظاهر بشن و همچنین خود عنوان ها هم انیمیشن مختصی بگیره، پس به خودشون رو بگیرن. خب این جلسه هم تموم شد. بعد این جلسه یاد گرفتیم که چطور میتونیم انیمیشن های مختلفی رو با اسکرول کردن، با کلیک کردن نمایش بدیم در دیوایس های مختلف متفاوت باشن. و همچنین میتونیم یاد گرفتیم که چطور میتونیم تریگرهای مختلفی رو داشته باشیم یا در یک تریگر چند تا انیمیشن مختلف داشته باشیم. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و دوست داشته باشید. اگه دوست داشتید لطفاً لایک کنید، کانالم سابسکرایب کنید و ویدیوهای بعدی رو مشاهده بفرمایید. موفق و خوب خوش باشید.